سلام به شما همراهان ایران اربیل. امروز جمعه 9 خرداد 1404 هستیم، برابر با 30 می 2025. با یه مرور هفتگی دیگه از رویدادهای مهم در خدمتتونیم. سلام عرض میکنم. تو این برنامه مثل همیشه میخوایم نگاهی دقیق‌تر بندازیم به اتفاقات کلیدی این هفته، چه در عراق و چه در اقلیم کردستان و البته اخبار مهمی که برای شما ایرانیای ساکن اینجا یا مسافرها مهمه. بله، منابعمون هم گزارش‌ها و خبرایی هست که تو طول هفته جمع‌آوری کردیم. بسیار خوب، پس بیایید شروع کنیم. از کجا شروع کنیم این هفته؟ بهتره با تنش‌های همیشگی بین بغداد و اربیل شروع کنیم. این هفته باز هم خبرساز بود. وزارت نفت عراق یه شکایت جدید علیه دولت اقلیم کردستان ثبت کرده. شکایت جدید سر چی بوده این دفعه؟ سر همون بحث قدیمی قراردادهای نفتی و گازی. اقلیم ظاهراً یه سری قرارداد مستقیم با شرکت‌های آمریکایی بسته، مثل HKN انرژی و وسترن زاگروس. آها. و خب بغداد این قراردادها رو قبول نداره. میگه چون مجوز دولت فدرال رو نگرفتن اعتباری ندارن. پس این فقط یه اختلاف سر این چند تا قرارداد نیست، قضیه عمیق‌تره. دقیقاً. این شکایت خب یه مانع دیگه هم شده برای اینکه صادرات نفت از اون خط لوله عراق ترکیه دوباره راه بیفته. در واقع نشون میده که اون چالش‌های اصلی سر مدیریت منابع طبیعی و خب اون بی‌اعتمادی بین مرکز و اقلیم هنوز حل نشده. همزمان با این بحث حقوق کارمندای اقلیم هم که دوباره داغ شده، درسته؟ آره متاسفانه. وزارت دارایی بغداد دوباره پرداخت‌ها رو متوقف کرده. دلیلشون چیه این بار؟ استدلالشون اینه که اقلیم بیشتر از سهم بودجه‌اش هزینه کرده، ولی خب نماینده‌های کرد تو بغداد اینو یه جور فشار سیاسی میدونن. فشار سیاسی؟ بله، حتی بعضی فراکسیون‌های کردی گفتن شاید جلسات بغداد رو تحریم کنن. از اون طرف وزارت دارایی خود اقلیم هم میگه اصلاً مبنای محاسبه بغداد، یعنی اون هزینه واقعی که میگن، خلاف قانون اساسیه. یعنی چی خلاف قانون اساسیه؟ یعنی میگن سهم اقلیم باید از کل درآمدهای فدرال حساب بشه، نه فقط از یه بخشش. تأکیدم دارن که هنوز 9 تریلیون دینار از بودجه امسال رو از بغداد طلب دارن و پرداخت نشده. 9 تریلیون دینار؟ خب این اختلاف حسابداری ساده نیست دیگه. نه اصلاً، یه بحث حقوقی و سیاسی اساسیه. خب از این تنش‌ها که بگذریم، اوضاع انرژی تو عراق چطوره؟ تابستونم که داره شروع میشه. اوضاع راستش نگران کننده است. گرما تو بعضی مناطق نزدیک 50 درجه شده و خب بحران کمبود برق و آبم شدیدتر شده. قطعی برق یعنی؟ بله، قطعی‌های طولانی برق، مخصوصاً تو استان‌های مرکزی و جنوبی، باعث اعتراض مردم هم شده. بعد اون توقف واردات گاز از ایران هم هست. آها، به خاطر تحریم‌های آمریکا که معافیتش تمدید نشد. دقیقاً. اونم مزید بر علت شده. یه تلاشایی هست که از ترکمنستان گاز وارد کنن. ولی کافی نیست احتمالاً. اصلاً. ببینید الان تولید برق عراق حدود 22-23 هزار مگاواته. نیازشون تو اوج گرما بالای 50 هزار مگاواته. این شکاف خیلی بزرگه. یه چالش واقعاً اساسیه. بریم سراغ خود اقلیم کردستان. اونجا چه خبرهای مهمی داشتیم؟ خب یه خبر اجتماعی از منطقه انکاوه اربیل داشتیم که بیشتر مسیحی نشین هستن. ظاهراً ساکنین از افزایش زیاد کلاب‌های شبانه و مشکلاتی که ایجاد کرده ناراضی‌اند و میخوان اعتراض کنن. جالبه. خبر دیگه‌ای چطور؟ یه خبر بهداشتی هم بود که سر و صدا کرد. 3 تبعه خارجی که مبتلا به HIV بودن و غیرقانونی تو آرایشگاه‌های زنانه کار می‌کردن شناسایی شدن. عجب. بله، و باعث شد چند تا آرایشگاه هم پلمب بشه. وزارت بهداشت هم دوباره تاکید کرده که مردم حتما به مراکز معتبر و دارای مجوز مراجعه کنن. خب این خیلی مهمه واقعا. خبرهای مثبت هم داشتیم این هفته تو اقلیم. آره، چند تا خبر خوبم بود. یکی این که مجمع تجاری کردی ترکی تو اربیل برگزار شد. میدونید که حدود 1160 تا شرکت ترک الان تو اربیل فعالن. پس این روابط اقتصادی خیلی مهمه. بله حتما. یه خبر ورزشی خوبم برای بچه‌ها و نوجوانا. آکادمی فوتبال رئال مادرید قرار از ماه آگوست تو اربیل شروع به کار کنه. برای سنین 6 تا 14 سال.
اوه، این عالیه برای فوتبال دوستا. تو زمینه زیرساخت‌ها چطور؟ خبری بود؟ بله، نخست وزیر اقلیم از پیشرفت پروژه روناکی خبر داده. این پروژه برای برق 24 ساعت است. آها، همون که قولش رو داده بودن. بله، گفتن امیدوارن تا آخر سال آینده میلادی یعنی 2026 کل اقلیم کردستان برق 24 ساعته داشته باشه. انشالله. همچنین اون فستیوال نتوا تو پارک سامی اربیل هنوز ادامه داره. پلیس اقلیم هم یه آمار داده از دستگیری بیش از 1700 نفر در رابطه با مواد مخدر و اینکه حدود 500 نفر معتاد رو هم امسال برای بازپروری فرستادن. خب خدا قوت بهشون. حالا برسیم به چند تا خبر مهم و کاربردی برای شما ایرانیان عزیز که اینجا زندگی می‌کنید یا رفت آمد دارید. بله، اولین خبر که خیلی هم مهمه برای خانواده ها بحث مدرسه است. ثبت نام کلاس اولی ها تو مجتمع آموزشی ایرانیان اربیل شروع شده. آها، برای سال تحصیلی جدید. بله، آقای دکتر همایی مدیر محترم مجتمع خیلی تاکید داشتن که والدین زودتر اقدام کنن برای ثبت نام که بعداً برای گرفتن کتاب‌های درسی مشکلی پیش نیاد. مدارک خاصی هم لازمه، میشه بگیم لطفاً؟ حتما. مدارک اصلی این هاست: کپی شناسنامه هم کودک و هم والدین، کپی پاسپورت و اقامت معتبر کودک، اصل کارت واکسن کودک، 2 تا عکس جدید از کودک، یه شماره تلفن ایرانی که حتما به نام پدر باشه و کد پستی منزلشون توی ایران. پس مدارک رو کامل داشته باشن و سریع اقدام کنن. دقیقاً. البته برای جزئیات بیشتر حتما یه سر به دفتر مجتمع بزنن. خب، خبر دوم در مورد اقامته. یه مقررات جدیدی اومده. چه مقرراتی؟ الان با خرید ملک مسکونی، تاکید میکنم مسکونی، به ارزش حداقل $50,000 تو اقلیم کردستان میشه اقامت گرفت. چه نوع اقامتی؟ اقامت 1 تا 3 ساله که قابل تمدید هم هست. این اقامت برای خود خریدار، همسرش، بچه‌های زیر 18 سال و حتی والدینشون هم صادر میشه. خب این میتونه برای خیلی جذاب باشه. خبر سوم چی بود؟ سومین خبر مربوط به ایرانه و عوارض خروج از کشور. یادتونه اول سال 1404 نرخ‌های جدید تصویب شد ولی اجرا نمی‌شد؟ آره، یه مدتی معلق بود انگار. خب، از هفته پیش اجرایی شده. یعنی مسافرها الان باید بر اساس نرخ جدید پرداخت کنن. نرخ جدید چقدر شده حالا؟ برای سفر اول عادی شده 675,000 تومان، سفر دوم حدوداً 1,000,000 تومان و سفر سوم به بعد هم 1,350,000 تومان. پس افزایشش خیلی محسوسه. حتما باید مسافرها اینو در نظر بگیرن موقع برنامه ریزی سفر. دقیقاً. حتما باید مد نظر داشته باشن. و نکته چهارم و آخرم یه اطلاعیه از بانک مرکزی ایرانه. در مورد ارز؟ بله. اعلام کردن که نگهداری ارز فیزیکی یعنی اسکناس بیشتر از 10,000 یورو یا معادلش به ارزهای دیگه بدون داشتن مدرک معتبر ممنوعه. مدرک معتبر یعنی چی؟ یعنی یا رسید خرید از صرافی یا بانک معتبر، یا سند برداشت از حساب ارزی خودتون، یا اگه ارز رو از خارج وارد کردین اون اظهارنامه گمرکی ورود ارز. نکته مهم اینه که این مدارک فقط 6 ماه اعتبار دارن. آها، پس اینم نکته مهمیه برای کسایی که ارز نگهداری میکنن. خیلی خوب، ممنون بابت این مرور کامل. بسیار خوب، این مروری بود بر مهمترین اخبار این هفته. هدف ما هم تو این بخش خبری هفتگی همینه که بتونیم این رویدادهای مهم مربوط به اقلیم کردستان، عراق و البته جامعه ایرانی‌های اینجا رو پوشش بدیم. بله، و یه نکته‌ای هم هست. اگه شما خودتون اطلاعاتی از رویدادهای پیشرو دارین، مثلا برنامه‌ای، همایشی، چیزی که فکر می‌کنید برای بقیه هم مفیده، حتما به ما خبر بدین. آره حتما، ما میتونیم تو برنامه‌های بعدی اعلام کنیم تا بقیه هم مطلع بشن. و یه چیز دیگه، اگه کسی از شما علاقه‌مند باشه که تو تولید محتوا یا حتی ارسال منابع خبری برای همین برنامه با ما همکاری کنه، ما استقبال می‌کنیم. میتونید به ادمین صفحه اینستاگرام یا کانال تلگرام گروه ایران اربیل پیغام بدین. آدرس هر دو هم ایران اربیل هست. IRANERBIL به انگلیسی و چسبیده به هم. دقیقاً. و همچنین صاحبان کسب و کار اگه مایل هستن خدماتشون رو اینجا معرفی کنن یا اسپانسر برنامه‌های ما بشن، اونها هم میتونن با ادمین ما تو تلگرام یا اینستاگرام به همین آدرس ایران اربیل تماس بگیرن.
و برای اینکه جزئیات بیشتری از این خبرهایی که گفتیم رو ببینید، میتونید به پیغامایی که توی گروه تلگرام ایران اربیل سنجاق شده یا پین شده مراجعه کنید. اونجا معمولاً لینک خبر اصلی یا توضیحات تکمیلی هست. بسیار عالی. خب از اینکه تو این مرور هفتگی همراه ما بودید خیلی ممنونیم. یه تشکر ویژه هم باید بکنیم از ادمین محترم گروهمون آقای نیرومند که واقعاً این 4 سال زحمت زیادی برای گروه کشیدن. بله، واقعاً دستشون درد نکنه و همچنین دوستانی که کمک کردن اخبار این هفته رو جمع‌آوری کنیم، آقای امیرآبادی و آقا کیوان. ممنون از همراهیشون. تا هفته آینده و یه مرور دیگه بر رویدادها، مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار. خدا نگهدارتون.